سلام و درود دوستان، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. ما تا این قسمت مربوط به شیپ ها در مورد همشون توضیح دادیم. خب این قسمت مربوط به پن تول هستش، یعنی رکتنگل تول و امتفور، مثلا راندد رکتنگل و الیپس و هر چیزی مربوط به شیپ ها هستن رو گفتیم. اینجا مربوط میشه به پن تول. ابزارهای پن تول کاربردهای زیادی دارن که باید دونه دونه همشو با هم دیگه یاد بگیریم و خب توی کارهای حرفه‌ای افتر افکت خیلی به کار میاد. خب بریم ببینیم برای نمونه چه کار میشه کرد باش. یکی از کاربردهاش اینه که من بیام اینجا و باش یک شیپ رسم کنم. خب مثلا بیام اینجا یک شیپی رو اینجوری رسم کنم و در نهایت ببندمش. وقتی که فیل داشته باشه بهش اختصاص داده باشیم اون رنگ مخصوص رو میگیره، مثلا قرمز. هر رنگ دیگه هم که بخوایم میتونیم بهش اختصاص بدیم و اگرم نخوایم که قبلا بهتون آموزش دادم میذاریم روی حالت نون، ولی من خب میگم رنگ داشته باش که ببینیم. فعلا استروک هم به همین صورت دارم، مثلا من میگم اینجا استروک نداشته باش یا داشته باش، فرق نمیکنه. این دیگه کاملا سریع رنگش هم میتونید از اینجا انتخاب کنید. میزان استروک هم که مشخصا از اینجا میتونید انتخاب کنید. خب کاربرد دیگه پن تول چیه؟ کاربردش مسک کردنه. ببینید مسک کردن چه کاربردایی داره. برای مثال روتوسکوپی. فرض کنید ما یک شکلی رو داریم و یک ویدیویی رو داریم، میخوایم یک شخصی رو از توش برش بدیم و اون شخص رو جدا کنیم، یک سری تغییرات روش اعمال کنیم که بعداً و در آینده حتما این کارا رو هم با خود افتر افکت هم با نرم افزارهای جانبی که وجود داره این کارها رو انجام میدیم. که بدونید حالا من ترجیح میدم که حالا روتوسکوپی رو با خود افتر افکت انجام ندم، ولی خب میشه انجام داد و خوبم هست، زیاد مشکلی نداره. ولی ابزارهای دیگه ای وجود دارن که خیلی پیشرفته تر این کار رو انجام میدن و بعدش میاریم همون کاری که انجام دادن رو توی افتر افکت و افتر افکت پشتیبانی میکنه از این نرم افزارا. خب ماسک رو من میذارم آخر این همین ویدیو بهش برسم، چون باید با همین ماسک فدر تول توضیح بدم همزمان. پس فهمیدیم پن تول ابزاری برای رسم کردن. حالا میخواید چه میدونم یک مثلث بکشید، میخواید یک هواپیما، هر چیزی مثل نرم افزار ایلاستریتور، مثل نرم افزار موهایی که آموزش دادیم اون چیزا. افتر افکت هم یک قابلیت طراحی کردن داره که میتونید داخلش این کارا رو انجام بدید. این از ابزار پن تول. ابزار ادورتکس تول هستش. ببینید شما فرضاً اینجا یک شکلی رو رسم کردید. الان هر شکلی رو که من رسم کنم اینجا یک شیپ براش ایجاد میکنه. خب و اون شیپ اختصاصی رو اینجا الان دارید میبینید. اگر من روی اون شیپ باشم، چه این باشه چه این یکی باشه فرق نمیکنه، ادورتکس تول رو بزنم، هر جاش که دلم بخواد یک پوینت اضافه میکنم. ببینید به همین سادگی. و اون پوینت رو اگر بگیرم میتونم جابجاش کنم و شکل خودم رو تغییر بدم. این خب یک قابلیتیه که به ما این امکان رو میده که بعداً اگر پوینت هامون کم بود، اگر جایی مشکل خورده بودیم، بتونیم پوینتی رو اضافه کنیم. گزینه بعدی دیلیت ورتکس تول هستش. مثلا خب من این پوینت رو اضافه کردم، حالا نمیخوامش. اینا هم مثلا نمیخوام. اینم نمیخوام. من یه همچین شکلی میخوام، یا اصلا اینم بردارم مستقیما یک همچین چیزی باشه. دیلیت ورتکس تول هم خب خلاف همون اد ورتکس توله. خب و باعث میشه پوینت هایی که اضافه رو بخوایم حذف کنیم بدون که کل شکلمون به هم نریزه. گزینه بعدی کانورت ورتکس تول هستش. خب کانورت ورتکس تول خیلی ابزار کاربردیه. من لبه های تیزی دارم اینجا و میخوام نرمشون کنم. کافیه یک کلیک کنم روی این لبه ها. میبینید اینجا اگر کلیک کنم برای من ورتکس اضافه میکنه، میبینید. ولی اگر رو همون ورتکس یا همون پوینت ها کلیک کنم تیز یا نرمشون میکنه برای من. ولی اگر خارج از اون مسئله هر جایی کلیک کنم برای من حکم اد ورتکس تول رو داره. و خب این رو هم بذارید من بهتون بگم. اد ورتکس تول هم که دیدیم، کانورت ورتکس تول هم که متوجه شدید. گزینه آخر ماسک فدر هستش. ماسک فدر رو اولی توضیح در موردش میدم و بعدش میریم با کاربردش رو هم دیگه چک میکنیم. من اول این که این دوتا شکل رو خب دیدید رسم کردیم، خیلی ساده هم. مثلا من با استفاده از پن تول هر شکلی که بخوام رسم میکنم. گزینه ای که ماسک فدر تول هستش، شما وقتی یه چیزی رو ماسک کردید، یک مثلا شکلی رو ماسک کردید، لبه هاش خب خیلی تیزه توی حالت نرمال و این لبه ها رو اگه بخواید نرم کنید از اون استفاده میکنید. حالا با هم دیگه اول ماسک کردن رو یاد میگیریم و بعدش میریم سراغ این مسئله ماسک فدر. خب من یک شکلی رو اینجا دارم، یک ماه، و میارمش داخل صفحه. ببینید دوستان، اگر من
روی حالت عادی کلیکم روی این صفحه باشه و شروع کنم با پن تول رسم کردن، برای من رسم میکنه به همین سادگی. حتی اگر روی این ماه باشم یک شکلی رو برای من رسم میکنه. من شکل حالا برای مثال نمیخوام، اصلا من میخوام دیلیتش کنم. اگر که روی یک شیپ باشین، روی یک شیپ ببینید، نه روی یک تصویر یا ویدیو یا هر چیزی، و شروع کنید به رسم کردن، خب ببینید من روی شیپ بودم، ببخشید، روی همین شیپ که هستم اگر مثلا شروع کنم به اینجا رسم کردن یه چیزی، بازم زیر مجموعه خود اون شیپ میکشش. میبینید اینجا شیپ 2 اضافه شده، اینجا رکتنگل اضافه شده، اینجا شیپ 1 هستش و خب شیپ هایی که مربوطه که این شیپ مربوط به رکتنگل است، این هم شیپ 1 و 2 هست. پس اگر روی شیپ باشیم شروع میکنه به رسم کردن شیپ. ولی اگر روی شیپ نباشیم و روی یک تصویر باشیم، خب و شروع کنیم به رسم کردن، ببینید خوب دقت کنید، نگاه کنید، من اینجا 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 و اینجا، میبینید که برای ما یک ماسک ایجاد کرد. خب یعنی این تصویر رو برای ما برید رو طبق اونجوری. میتونستم گرد ببرم، میتونستم این کارو گرد انجام بدم، ولی خب حالا برای اینکه وقتی ویدیو طرف نشه من زیاد این گردبری رو انجام ندادم که فقط آموزش ببینید که چطوری این ابزار کار میکنه. ولی اگر خارج از این هر جای کلیک کنم فقط برای من شیپ جدید اضافه میکنه. دوباره نکنید اگه یک کلیک دیگه کنم دوباره شیپ جدید، یعنی تو هم نمیکشش. اگر روی چیزی کلیک نکرده باشم، روی هیچ لایه‌ای، من دیلیت میکنم اینا رو. خب حالا من یک ماسک ایجاد کردم. برای ماسکم ببینید لبه ها خیلی تیزن. اینجا میام، اینجا ماسک فدر رو میارم روی این لبه ها، خب مثلا کلیک میکنم. خب برای من حکم ادورتکس رو داره، ولی وقتی همون کلیک ها رو میکشم رو به بیرون، اون لبه ها رو خیلی برای من نرم میکنه. میبینید یه حالت فدر بهش میده و اون حس بد و دیگه به شما انتقال نمیده. اگر یک کلیک اینجا کنم، میبینید میتونم یک کلیک اینجا یک کلیک اینجا کنم. من فقط اینو کم و زیاد کنم از اینجا فدرش کم و زیاد بشه، اینجا فدر کم و زیاد نشده باشه، یا اصلا جاشو تغییر بدم به این صورت از کم بیاد به سمت زیاد، هر چیزی. پس اینم یکی از ابزارها بود برای نرم کردن لبه ها و اسموت کردن. گزینه دیگه وجود نداره برای پن تول، فقط آموزش کاملش میمونه که طراحی کنید توی افتر افکت، که من اصلا توصیه نمی‌کنم توی افتر افکت طراحی کنید. برای ماسک کردن هم خب گفتم نرم افزارهای جانبی وجود دارن که افتر افکت هم پشتیبانیشون میکنه، نیازی نیست اینجا ماسک کنید. این ابزار خیلی کم به کارمون میاد پن تول، خب توی جاهای خاص مگر اینکه استفادهش کنیم، توی موشن گرافیک ولی خیلی به کار میاد. خب پس اگر توی کار تدوین ویدیو، جلوه های ویدیو میخواین انجام بدید کمتر به کارتون میاد، ولی اگر میخواید موشن گرافیک بسازید خیلی به کارتون میاد، خیلی هم زیاد. چیز دیگه ای نمیمونه من در رابطه با پن تول بگم، بقیه‌اش میمونه برای اینی که توی کار عملی انجام بدیم باهاش و چیزای خفن درست کنیم توی قسمت موشن گرافیک. این ویدیو رو یادتون نره لایک کنید، اینجوری به ما انرژی و انگیزه میدید که ویدیوهای بعدی رو بسازیم و بریم وارد کارهای عملی بشیم. تا درودی دیگر، بدرود دوستان.